سلام، حالتون چطوره؟ انشالله که خوب باشین. امروز آموزش فلافل خیلی ساده و اما خوشمزه داریم. این فلافل با ساده ترین مواد آماده میشه و اما طعم آن خیلی بی‌نظیره. خب واسه شروع کار 2 لیوان نخود خیس خورده که از شب قبل آماده کردم و برای روز دوم و طول شب چند بارم آبشو عوض کردم. 2 لیوان نخود خیس خورده، 1 عدد پیاز بزرگ، چند عدد حبه سیر، بیکینگ پودر، ادویه ها، زردچوبه و فلفل تند، نمک به دلخواه، دانه زیره و تخم گشنیز، هر کدوم 1 قاشق غذاخوری. و همه این مواد بستگی به تعداد خانواده شما دارد که زیاد یا کمتر کنید. همه مواد فلافل رو توی خردکن میریزم و همه رو خرد میکنم کم کم و در حین خرد کردن آب اضافه میکنم. به مقدار خیلی کم آب اضافه میکنم. شما آب زیاد اضافه نکنید تا فلافلتون توی سرخ شدن وا نره یا وا نشه. دوستان گلم، توی کانال آموزش‌های مختلف هست با زبان عربی و فارسی. اگه دوست داشتید حتما کانالمون رو دنبال کنید و از فیلم‌های ما دیدن کنید. با تشکر از شما. بعد خرد کردن همه مواد نوبت بیکینگ پودر. نصف قاشق چایخوری بیکینگ پودر من اضافه کردم. زیاد هم بیکینگ پودر اضافه نکنید که اینم وقتی فلافل رو سرخ میکنید تو سرخ کردن وا میره. میتونید به جای بیکینگ پودر هم جوش شیرین اضافه کنی و دوست داشتم چند تا قالب زدن فلافل رو نشون بدم و با قالب جدیدم هم دوست داشتم چند تا رو بزنم و شما ببینید. دوستان اگر تا اینجا با ما رسیدید لطفاً ما رو دنبال کنید و لایک و کامنت هم یادتون نره لطفاً. حالا روغن زیاد میریزیم توی قابلمه و میذاریم گرم بشه و کم کم فلافلا رو قالب میکنیم و سرخ میکنیم. اینجا وقتی با قالب بزرگ فلافلا رو درست کردم حس کردم یک کمی فلافلا میخوان وا برن، متلاشی بشن. به خاطر همین 1 تا 2 قاشق غذاخوری آرد روش اضافه میکنم تا خودش یک کم بگیره و با قالب کوچیکتر فلافلا رو درست میکنم. ادامه فلافلا رو با قالب کوچیکتر درست کردم و اینجا فلافلام آماده شدم و دوست داشتم شکلشون رو ببینید و هرچی دوست داشتین باهاشون تقدیم کنید. خیاشور و گوجه فرنگی، پیاز و جعفری و سماق روشون ریختم. با سس تند و سس سفید و نون باگت تقدیم نگاه‌های قشنگتون کردم. من ساندویچامو حاضر کنم و تا اینجا باهاتون خداحافظی میکنم. تا دیدار بعد، خدایا رو نگهدارتون.